عید قربان است و مردم برای خدا قربانی می کند. اما من سالها پیش خودم را در راه تو قربان کردم. تو شاید ندانی، شاید حتی نامم هم از گوشه یادت افتاده باشد، اما من هنوز در بعضی شبها بی اختیار با خاطره صدایت بیدار می شوم. عجیب است، آدم می تواند از یک شهر برود، از یک وطن برود، از یک زندگی عبور کند، اما از یک نفر هرگز نه. من هیچ درکی از تو ندارم. نمیدانم این سالها دستهایت پناهی چه کسی بوده. نمیدانم وقت باران میبارد هنوز هم آرام میشوی یا نه. اما گاهی دلم میگوید شاید در شلوغی یک عید میان خنده مردم برای یک لحظه یاد من از قلبت عبور کند و امین برای زنده ماندنم کافی است. من از تو چیزی نمیخواهم، نه برگشتن، نه ماندن، نه حتی دوست داشتن. فقط اگر روزی نامم به دلت افتاد آرام لبخند بزن، چون یک نفر سالها بی صدا تمام عشقش را در نبود تو زندگی کرد. سالها گذشت، شاید حالا کنار کسی آرام گرفته باشی، شاید دیگر حتی چهره‌ام را به یاد نیاوری، اما من هنوز وقتی عید می شود بی اختیار دنبال تو در شلوغی آدم ها می گردم. انگار دلم باور نکرده که تو دیگر سهمی من نیستی. میدانی درد چیست؟ درد این نیست که رفتی، درد این است که بعد تو هیچ کس شبیه خانه نشد. من از دنیا فقط یک چیز میخواستم، اینکه یک بار در تمام این سالها دلت برایم تنگ شده باشد، فقط یک بار. مثلا وسط یک شب عید بی دلیل بغض کرده باشی و نفهمیده باشی چرا ناگهان یاد یک آدم فراموش شده قلبت را درد آورده. اگر آن لحظه آمد بدان یک نفر در دورترین جای این جهان هنوز هم با خاطره تو زندگی می کند و هنوز هم هر شب آرام عشقش را برای عشق تو قربانی می کند. عید مبارک، رویای شیرین.